چرا تعداد کمی از انسان‌ها هستند که عمر طولانی 100 ساله و حتی بیشتر دارن و در عین حال سالم و سلامت و تندرست هم هستن؟ از طرف دیگه تعداد زیادی از افراد هستن که عمر کوتاه دارن و در عین حال هزاران بیماری هم دارن و تو سالخوردگی انقدر ناتوان و از کار افتاده میشن که نیاز دارن که فرزندانشون یا کسان دیگه بهشون رسیدگی بکنن و کارهاشون رو انجام بدن. خب اینها دلایل زیادی داره که اگر اینها کنار هم دیگه قرار بگیره باعث میشه که ما عمر طولانی همراه با سلامتی و تندرستی داشته باشیم، حتی در 100 سالگی. چون عمر طولانی داشتن به تنهایی کافی نیست. چون شما عمر طولانی داشته باشی ولی مریض باشی، خودت از زندگی سیر میشی، خسته میشی. یادم یه مصاحبه ای از ایلان ماسک پرسیدن که چرا شما مخالفی با طولانی کردن عمر انسان ها؟ یه متن طولانی کرد و بعد گفتش که برای اینکه خیلی از انسان ها تغییر نمی کنن، دنبال تغییر دادن خودشون و رشد و پیشرفتشون نیستن، به همون زندگی یک نواختشون ادامه میدن. خب اینا نیاز ندارن که عمر طولانی داشته باشن، چون زندگیشون فرقی نمیکنه. باید حتما سلامتی و تندرستی هم در کنارش باشه و اینها راه‌های مختلف داره، روش‌های مختلف داره که من توی این ویدیو میخوام روش‌هایی رو که یاد گرفتم بر اساس تحقیقاتی که از مردم ژاپن، چین، کره و جاهای دیگه کردم، فهمیدم که چطوری اینها باعث میشه که عمر طولانی داشته باشن همراه با سلامتی و تندرستی. مردم اوکیناوای ژاپن، جزایر اوکیناوا در جنوب ژاپن، معروفن به افراد با عمر بالای 100 سال. خب سیفود میخورن، جلبک دریایی میخورن. مردم چین هم 100 سال عمر میکنن، اونها ولی نشاسته میخورن و سیفود و جلبک دریایی. اسکیموها هم 100 سال عمر میکنن، اونها هم ماهی میخورن. ولی مردم قوم ماسای تو شرق افریقا، اونها هم 100 سال عمر میکنن. بر اساس تحقیقاتی که کردن دیدن که اونها هم 100 سال عمر میکنن ولی اونها خون، شیر و گوشت گاو میخورن. اصلا از سیفود و جلبک دریایی خبری نیست. چرا این افراد عمر طولانی دارن؟ در حالی که مناطق جغرافیایی که توش زندگی میکنن فرق میکنه. افریقا با کشورهایی مثل ژاپن، کره و چین. دلیلش رژیم غذایی خاصی نیست. وجه اشتراکشون اینه که اینها غذاهای فراوری نشده میخورن، غذاهای ارگانیک و طبیعی میخورن. یه نفر کامنت گذاشته بود یکی از ویدیوها که خب پدر بزرگهای ما هم غذاهای طبیعی و ارگانیک میخوردن ولی سنشون به 60 سال هم نمیرسید. درسته، پدر بزرگهای ما هم توی زمین کشاورزی کار میکردن، باغبونی میکردن، فعالیت خیلی زیادی هم داشتن، غذاهاشون هم همه ارگانیک بود، از نون و برنجشون گرفته تا گوشتشون همه ارگانیک بود. به دلیل اینکه فقط رژیم غذایی خاصی داشتن و فعالیت ورزشی داشتن دلیل نمیشه بر عمر طولانی کردن. ببینید همونطور که ما جسممون لازم داره که ورودی‌های مناسب بهش بدیم و ورزش انجام بدیم، ورودی‌های مناسب شامل غذای سالم، ارگانیک، ورزش هم برای تحرک سلول‌های بدن، ماهیچه‌ها و عضلات بدن و مفاصل بدن که باعث بشه انرژی توی بدن ما، توی سیستم عصبی ما جریان پیدا کنه، سلول هامون بازسازی بشن، سلول های تخریب شدهمون بازسازی بشن، سلول های جدید ایجاد بشه. اینها ورودی ها و ورزش برای سلامتی جسم ما لازمه. ولی در عین حال از طرف دیگه ما باید به ذهنمون هم ورودی درست بدیم، ورودی مناسب بدیم و ورزش بدیم. چطور میتونیم ورودی مناسب بدیم؟ ورودی مناسب ذهنمون اینه که اخبار گوش نکنیم، افکار منفی به ذهنمون ندیم، شکایت ها و قرقرا و نگرانی های دیگران رو گوش نکنیم. و ورزش ذهن چی؟ ورزش ذهن دست خودمونه. اینه که باید صبح تا شب حواسمون به ذهنمون باشه، کنترلش کنیم. دقیقاً مثل یه بچه کوچیک مدام باید کنترلش بکنیم که نگرانی، اضطراب و ترس نداشته باشه. ببینید نگرانی، اضطراب و ترس
شروعش با ورودی هایی که ما به ذهن میدیم. الان هم که میبینید که چقدر اخبار متنوع از شبکه های اجتماعی میاد که معلوم نیست کدومش راسته کدومش دروغه، که همشون داره به خورد ما داده میشه. ببینید وقتی که جلوی ورودی های ذهنمون رو نگیریم و اون ورزش ذهنی که همون کنترل ذهن انجامش ندیم، نگرانی ها، استرس ها و اضطراب ها طبیعیه که در ما ایجاد بشه و اینها باعث بالا رفتن هورمون کورتیزول میشه که باعث آسیب رسوندن به سیستم قلبی عروقی، باعث بالا رفتن فشار خون و دیابت میشه، باعث تضعیف سیستم ایمنی بدن میشه و باعث تخریب سلول های بدن و همینطور به هم خوردن خواب شبانه میشه و خیلی مشکلات دیگه ایجاد میکنه. اینها باعث، همونطور که گفتم، باعث تخریب سلول های بدن میشه و باعث میشه که عمر ما کوتاه بشه. برعکس کشور ما که افراد بازنشسته میشن و حس پیری بهشون دست میده و فکر میکنن که دیگه باید بشینن تو خونه پیش همسرشون و یا برن توی پارک با بازنشسته های دیگه بشینن و بعد از یه مدتی هم از زندگی کلا ناامید میشن چون هیچ دستاوردی نداشته زندگی واسهشون. توی کشورهای دیگه، مخصوصا توی کشورهای مثل چین، ژاپن و کره که حالا چینی‌ها رو من خیلی بیشتر میبینم، اینها تو سال خوردگی هم میرن کار میکنن، نمیشنن تو خونه. نه تنها ورزش میکنن و بیشتر ورزش های مثل تایچی انجام میدن که یه جور مدیتیشنه که دیدین با شمشیر وای میستن، مثلا نیم ساعت، یک ساعت همونجور با یه شمشیر توی حالت خاصی وای میستن، تکون نمیخورن. بلکه بعد از ظهرها گروه ها توی فایل پیاده روی من توضیح دادم به طور مفصل. بعد از ظهرها هم گروه ها هم سر چهارراه ها و جاهایی که خالی هستش، فضای باز هستش، پیر و جوان همه با هم میرقصن، دست جمعی موسیقی میذارن، همه با هم میرقصن. یعنی خیلی آدم‌های شادی هستن و فعالی هستن و می‌بینید مثلا 90 سالشه توی رستوران داره گارسونی میکنه، یا مثلا یه اتاقی که خیلی کوچولویی رو اجاره کرده، از پنجره اونجا داره آب میوه و نمیدونم از این بابل تی و اینجور چیزا داره میفروشه. خیلی ساده، مثلا یه دستگاه آب میوه گیری گذاشته اونجا داره آب میوه میگیره و میفروشه. یعنی دنبال این هستند که تو سن پیری هم برای خودشون یه فعالیتی ایجاد کنن، یه درآمد ایجاد کنن که حس ناامیدی نداشته باشن. حتی در مصاحبه‌ای که آقای دکتر اندرو هیبرمن با دیوید گاگینز داشتن توضیح میدادن که یک کشف علمی شگفت‌انگیزی انجام شده که ثابت کرده بخشی از مغز که مرکز میل و اراده به زندگیه، در افرادی که این سه تا کار رو انجام میدن بزرگتر و قوی‌تره. یکی اینکه خودشون رو به چالش میکشن، دوم اینکه منظم ورزش میکنن و سوم اینکه تغذیه سالم دارن. جالبتر این که افرادی که طول عمر زیاد دارن، این بخش از مغزشون بزرگی و قدرت خودش رو حفظ میکنه. یعنی با هر تصمیم سختی که شما تو زندگی میگیرید، با هر نگفتن به وسوسه‌ای که انجام میدید، با هر چالشی که براتون ایجاد میشه و حلش میکنید، شما دارید اون بخش از مغزتون رو تقویت میکنید و میل و علاقه به زندگی رو تو خودتون تقویت میکنید. مردم اوکیناوای ژاپن که به افراد بالای 100 سال معروفن توی دنیا، اینها یه سبک زندگی خاصی دارن که شامل 4 تا مرحله است. یکیش تغذیه سالمشونه که شامل ماهی، در واقع همون سیفود، سبزیجات، سویا مثل توفو، سیب زمینی شیرین و کمی گوشت و غذاهای فرآوری نشده هستش. دوم فعالیت بدنیشونه که هر روز سعی میکنن که باغبانی و یا ورزش و پیاده روی رو داشته باشن تو زندگیشون، همونطور که توضیح دادم. سوم هاراهاچیبو که امیدوارم درست تلفظ کردم چون ژاپنیه، به معنی یه عادت غذایی دارن که به معنی خوردن تا 80% سیری، یعنی تا 80% که سیر شدن 10 ساعت غذا خوردن میکشن و هیچ وقت کامل غذا نمیخورن که فول بشن. و سبک چهارم اینه که میگن که ما برای هر روز صبحمون، برای اینکه از خواب بیدار بشیم، هدف و انگیزه تعیین میکنیم.
برای اینکه اگر صبحها هدف و انگیزه داشته باشیم باعث میشه که با احساس خوب از خواب بیدار بشیم. اصلا داشتن هدف و انگیزه به زندگیمون معنا میبخشه، به ما احساس رضایت و شادی میده. به این سبک زندگی ژاپنی ها ایکیگای میگن. ایکیگای به شما کمک میکنه که یه زندگی متعادل و هدفمند داشته باشی، از استرس و نگرانی دور باشی و همینطور به شما کمک میکنه که عمر طولانی همراه با سلامتی و تندرستی و شادی و رضایت داشته باشی. و یه چیز دیگه ای که من اضافه بکنم، خودم بهش اضافه میکنم، اینه که اگر میخواید نگرانی، اضطراب و استرس رو از خودتون دور کنید، یعنی تنها راهش اینه ها، هیچ راه دیگه ای نداره. من خیلی راه ها رو رفتم ولی تنها راهی که به من آرامش میده و باعث میشه که من نگرانی ها، استرس ها و اضطراب هام کم بشه، تنها ایمان به خداست، تنها توکل به اونه، تنها اینی که قدرت رو به خدا بدی و به هیچ انسانی، به هیچ چیزی قدرت ندی. اگر شما هر اتفاقی تو زندگیتون میفته اون رو یه خیریتی برای خودتون بدونید، حالا خودتون و خانواده‌تون، که این خیریته، حتی اگر اتفاق بد میفته که بگید این خیره، این اومده یه درسی به من بده، این اومده یه تجربه‌ای رو برای من ایجاد کنه که در آینده میخواد درهای بیشتری رو برای زندگی من باز بکنه. و بدونید که خداوند حواسش به همه چیز هست تو این دنیا، داره همه چیز رو به خوبی مدیریت و هدایت میکنه. وقتی که باور داشته باشید به این چیزا، آرامشتون خیلی زیاد میشه، نگرانی ها و استرس هاتون خود به خود کم میشه. هرچند ذهن کار خودشون میکنه، کم نمیاره، اون هم مقابله میکنه، ولی وقتی که اینها رو مدام روی خودتون کار میکنید، این همون کنترل ذهن است که گفتم، ورزش ذهن. وقتی اینها رو مدام با خودتون کار میکنید، خود به خود نگرانیاتون کم میشه، استرساتون کم میشه، آرامش زندگی و احساس رضایت تو زندگیتون بیشتر میشه و همینها درهای نعمت، ثروت، موفقیت و خوشبختی بیشتر رو به روی زندگی شما باز میکنه. شاید باورتون نشه ولی یه غذایی که اینها میخورن برای سلامتی و تندرستیشون و همینطور استفاده میکنن برای کلاژن سازی و تقویت الاستین و قوام پوستشون که پوستشون شفاف و جوون بمونه، بومبروسه، همون آب قلم یا عصاره مغز استخوان گاو. البته اینها مرغ و گاو و گوسفند هم میخورن ولی بیشتر استخوان گاو و پای مرغ رو میخورن. نمیدونم شاید شنیده باشین که چینی ها پای مرغ رو، قسمت پنجه مرغ رو، قسمت پایینش که انگشت داره، پنجه مرغ، اونجا رو خیلی میخورن، یعنی خیلی دوست دارن بخورن و خیلی هم وارد میکنن از این، حتی از ایران هم خیلی وارد میکنن پنجه مرغ رو و تو تمام سوپرمارکت هاشون که میری، حتی یکی از غذاهای منوی رستوران هاشون اینه، تو سوپرمارکت ها هم هست، پخته شده، وکیوم شده میفروشن و چینی ها اینو میخرن و به عنوان اسنک میخورن. ولی بومبروس و همین آب قلم رو میپزن و هفته 3 تا 4 بار ازش استفاده میکنن. آبش رو نگه میدارن و توی غذاهاشون، توی نودل هاشون میریزن، تو گوشت هاشون میریزن، یعنی سعی میکنن اکثر غذاهاشون رو با همون آب قلم بپزن، چون باورشون اینه که این آب قلم باعث تقویت استخوان‌ها و مفاصل میشه، آرتروز رو از بین میبره، ضعف استخوان‌ها رو از بین میبره، باعث تقویت قلب و عروق میشه. ژاپنی ها باور دارن که برای روده تحریک پذیر خیلی مفیده این خوردن آب قلم. کره ها بیشتر میخورن برای جوانسازی و تقویت موهاشون و کلاژن سازی تو پوستشون و چینی ها هم میخورن بیشتر به خاطر اینکه درد مفاصلشون و آرتروز و پوکی استخوان و اینها از بین بره و تقویت بشه. ولی یک کاری که میکنن برای کلاژن سازی پوستشون و جوانسازی و شفافیت اینه که از همین آب قلم استفاده میکنن برای ماسک صورت و جوانسازی. حالا چطور از این آب قلم استفاده میکنن برای کلاژن سازی و تقویت الاستین پوستشون؟ یک کتابی هم هست به اسم The Bone Growth Miracle
معجزه سوپ استخوان یا معجزه آب قلم، نوشته آریان رسنیکه که سال 2015 چاپ شده. میتونید اون کتابم بگیرید بخونید که اصلا معجزه این آب قلم رو با جزئیات مفصل توضیح داده. کاری که ژاپنی ها، چینی ها و کره ها میکنن اینه که اون ژله آب قلم رو وقتی که میذارن سرد میشه، اون قسمت ژله‌ش رو جدا میکنن، با عسل و روغن نارگیل مخلوط میکنن و 10 دقیقه قبل از حمام روی صورتشون به صورت ماسک میذارن و میگن این باعث آبرسانی پوست، باعث از بین رفتن خطوط ریز صورت و همینطور باعث تقویت الاستین پوست میشه، خاصیت ارتجاعی پوست رو افزایش میده. روش دیگه ای که انجام میدن اینه که با آب قلم صورتشون رو بخور میدن. آب قلم رو میجوشونن و بخور میدن صورتشون رو و میگن که این باعث میشه که منافذ پوست باز بشه و اون سموم و مواد اضافی منافذ بیاد بیرون، از پوست بیاد بیرون و منافذ بسته بشه، پوست حالت ارتجاعی پیدا کنه و کلاژن بیشتری به پوست برسه. روش دیگه ای که انجام میدن اینه که اون قسمت ژلاتینی آب قلم رو جدا میکنن و 10 دقیقه قبل از حمام روی صورتشون اسپری میکنن و بعد میرن حمام میشورن و یا داخل آب وان حمام میریزن و توش میشینن که میگن باعث میشه که ترک‌های پوستی از بین بره و بدن آبرسانی عمیق بشه، که البته از فردی به فرد دیگه متفاوته، باید شرایط بدنتون رو در نظر داشته باشید. ولی آب قلم منبع غنی از پروتئین و کلاژن و ویتامین ها هستش و مواد معدنی. هر 100 گرمش 14% از پروتئین مورد نیاز روزانه بدن رو تأمین میکنه. سلول های تخریب شده رو بازسازی میکنه و سلول های جدید تولید میکنه و کسانی که مشکلات گوارشی دارن میتونن از این بخورن که باعث بهبود مشکلات گوارشی میشه. پس سعی کنیم که طول و عرض زندگیمون رو با هم هماهنگ و هم فرکانس بکنیم که هم عمر طولانی داشته باشیم و همینطور سلامتی و تندرستی و همینطور رضایت و خوشنودی از زندگی. امیدوارم از این فایل استفاده لازم رو ببرید. همیشه سالم و تندرست باشید. تا برنامه بعد، خدا نگهدار همتون.